اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، بحثی از ما درباره آل یهود بود که در صدر اسلام آل یهود چی کارها انجام دادن و نفوذی از در حکومت‌های اسلامی مخصوصاً بنی امیه و بعضی از خلفا چطور بود، ایرمو درو گفتگو مکدی. چون که از این بعدم شما میگن در لابلای کلمات و مطالبی که بیان منم بنی امیه درو بار بیان مشنه، لذا خوب است که ما درباره بنی امیه، معاویه لعنت الله علیه و یزید لعنت الله علیه و مروان بن حکم لعنت الله علیه هم گفتگو ما داشته باشیم. امروز میخوایم ایر بگم که واقعا چرا بنی امیه کدی بنی هاشم دشمن بود و علت دشمنی بنی امیه را ما باید کدی بنی هاشم یا اهل بیت علیهم السلام باید ما مورد تحلیل و تزیه قرار بدیم. از یک طرف، از دیگر طرف اگر تو کنی ما خودی سیرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را وقتی متوق منی یا نگاه منی، نگاه رسول خدا، نظر رسول خدا نسبت به بنی امیه مثبت نبود، بلکه مثبت نه منفی بود. لذا وقتی متوق منی سیرت رسول خدا را که به شدت بنی امیه را از نفرت مکدسه، درختی که نفرین شده بود، درختی که مورد لعن قرار گرفته بود، رسول خدا امی بنی امیه را تطبیق میده. روایت است که منفورترین خاندان ها در نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بنی امیه بوده، بنی حنیفه بوده و ثقیفه بوده. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خواو دید که برای منبر بوزینا، یعنی بوزه ها کسته ششته و از خواو که بیدار شد بسیار ناراحت شد و تا زنده بود از خاطر از خواو خو رسول خدا رو کس خنده کسته ندید، یعنی خندان کسته ندیده، کسته که اگه مسکراحت کته باشه رسول خدا، خوش نبود، غمگین بود. وقتی که روایت را که ببخشی خاور را که دید و این روایت که بیان شد از طریق دیگه، بعضی گفتن که رسول خدا گفت ای اموی بنی امیه هسته. در بعضی روایت هم ده که خواوی رسول خدا را تطبیق داده به امزی یهودیه. لذا خواوی رسول خدا که منبر که گرفته شده همی بنی امیه بود و پس پشت از اینا آل یهود بود که سیاست های از اینا، طریقه های از اینا که دین را نابود کنه، دین را از بین ببره، دین را مسخ کنه، یک است واقعا. لذا ما میگن که در تاریخ آهسته آهسته از بعد ما در خدمت شما بیان منم که بنی امیه که کدی اهل بیت علیهم السلام یا کد بنی هاشم که دشمنی داشت به خاطر امزی آل یهود بود و آل یهود امو اهداف خور پیش میبرد و اینها زمین سازی میکرد برای همزو پیغمبر آخر زمان خو که از اولادهای حضرت اسحاق باشه و مو از خاطری که رسول خدا از اولادهای حضرت اسحاق نیسته موی قبول نداره و اینها توجه داشتن و اینها غدیر خم را دیده بودن، اینها مختلف جاها دیده بودن که امام علی علیه السلام را علی رسول خدا گفته بود که این نماینده حزب است، جانشین حزب است، بعض از ما حکومت در دست علی علیه السلام و اولادهایش است که اینا 12 معصومین هستند. دمنی خودی روایات کتاب های اهل سنت هم امده. لذا یهودی ها اینا رو فهمیده بود. دشمنی بنی امیه از خاطر سیاست های آل یهود که کدزنا یک بودن، اینها آمدن در خلاف بنی هاشم استاده شدن و مین وجهشی یهودی ها بود و مو ایرا انشاءالله موگی که بنی امیه هم اسلام نوردن، اینها منافقانه اسلام آوردن و اینا کد یهودیا یک بودن از لحاظ سیاست گذاری، از لحاظ اهداف شیطانی خو. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.